بسم الله الرحمن الرحیم و کل شیء احصیناه فی امام مبین. کل شیء، امام مبین، همه چی رو داده به امام. همه چی، درسته یا نه؟ همه چی، صفات خدا، خالق، رزق میده، شفا میده. کل شیء احصیناه فی امام مبین. امام صادق علیه السلام از قول رسول خدا صلی الله علیه و آله فرمودند که هر کس قرآن را با رأی خودش تفسیر بکند، یعنی بدون شنیدن از معصوم علیه السلام، جایگاه خود را باید برای آتش جهنم آماده کند و هر کس قرآن را با رأی خود تفسیر بکند همانا بر خداوند متعال افترا و تهمت بسته است. در کتاب بهارالانوار جلد 35 صفحه 427 رسول خدا صلی الله علیه و آله با اشاره به امیر مؤمنان علی علیه السلام فرمودند ایشان همان امام مبین است که خداوند تبارک و تعالی علم همه اشیا را در او جمع کرده است. در کتاب اعتقادات الامامیه شیخ صدوق صفحه 100 در دعایی که حضرت امام رضا علیه السلام می‌فرماید خداوندا هر کس که مدعی شود که ما رب هستیم یا ما خدا هستیم، از او به سوی تو براءت و بیزاری می‌جوییم. هر کس که مدعی شود که خلق، یعنی خلق کردن، به ما سپرده شده است، یعنی خالق هستیم، و هر کس که ادعا بکند که رزق بر عهده ماست، که ما رازق هستیم، خداوندا تو شاهد باش که ما از او به سوی تو بیزاری می‌جوییم. آنچنان که حضرت عیسی علیه السلام از نصارا بیزاری جست. وقتی اونها ادعا کردند که حضرت عیسی علیه السلام خداست یا پسر خداست، از نصارا اظهار بیزاری کرد. حضرت امام صادق علیه السلام می‌فرماید والله ان الغلاة اشر من الیهود و النصارا و المجوس و الذین اشرکوا. غلو کنندگان بدترین خلق هستند، عظمت الهی را کوچک می‌کنند و برای بندگان خدا ادعای ربوبیت و ادعای خدایی می‌کنند. به خداوند قسم که قطعاً قالیان از یهودی ها و از مسیحی ها و از مجوسی ها و کسانی که شرک ورزیدند برای خداوند متعال بدتر هستند.